سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدین. توی این ویدیو قرار هستش که بافتن ماندالای همیشه بهار رو با هم دیگه ادامه بدیم. منتها قبلش من یادآوری میکنم به دوستان عزیزی که تازه با کانال آشنا شدن، دوستان از زیر همین ویدیو میتونید با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال باغ هنر بشید و با زدن اون علامت زنگ کناریش یوتیوب جدیدترین آموزش‌های این کانال رو به شما پیشنهاد میده. خب بریم سراغ بافت. ببینید من انتهای رج 65 هستم. اگر خاطرتون باشه اول این رج ما پایه هایی که می‌بافتیم پایه متوسط بود. به جای پایه متوسط اول 2 تا زنجیره زده بودم. حالا میام اون 2 تا زنجیره رو در نظر میگیرم. قلابم رو میبرم داخل زنجیره دومیش، نخ میگیرم و بست میزنم. این میشه پایان رج. برای بافتن رج 66 باز هم اینجا باید من پایه متوسط ببافم. میام به جای پایه متوسط اولیه همین جایی که هستم 2 تا زنجیره میزنم. دوستان برای اینکه بافتتون راحت تر بشه میتونید این زنجیرهایی رو که زدید علامت گذاری بکنید با یه مارکر. البته که اصلا نیازی به این کار نیستش، یعنی حتمی نیستش این کار. من فقط این علامت رو گذاشتم برای اینکه انتهای بافت کار ساده تر بشه. خب میام روی پایه بعدی هم یک پایه متوسط میبافم. پس 2 تا پایه زدم روی 2 تا پایه متوسطی که اینجا داشتم و میام این قسمت. ببینید دوستان اینجا من 17 تا پایه بافته بودم. شروع میکنم از پایه اول روشون پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و این هم 15. خب دوستان ببینید من اینجا 17 تا پایه داشتم که روی 15 تاشو بافت زدم و این 2 تای پایانی رو نبافته رها میکنم و بعد میرم سراغ بافتن گلبرگی که اینجا دارم. روی گلبرگ من پایه‌ای که میبافم پایه متوسط هستش، منتها پایه متوسط برجسته از رو یا برجسته از جلو. نخ میگیرم روی قلاب، از زیر گلبرگ رد میکنم و مجدد نخ میگیرم و بافتم رو انجام میدم. حالا میرسم به این قسمت نیم دایره، به این قسمت منحنی شکل. اینجا دوستان من 21 پایه کوتاه دارم. یک تعدادیش پایه کوتاه معمولی هستش و یک تعدادیش پایه کوتاه برجسته هستش. من میام روی تک تک اینها رو یک پایه کوتاه میبافم و دقت بکنید که توی این قسمت من فقط حلقه پشتی گندمی رو بافت میزنم. ببینید فقط این بخش رو، با حلقه جلویی کاری ندارم. این قسمت رو برای دوستان تازه کار توضیح بدم. دوستان ببینید پایه اول من اینجا هستش، پس گندمی این هم حتما باید بافته شه تا من گندمی کم نیارم. منتها این قسمت یه مقدار گندمی خیلی در از خودشون نشون نمیده، واضح نیست. شما یه کوچولو که به بافتتون ببینید پیچ بدید برش گردونید، اینجا مشخص میشه که گندمی کجا هستش. و شروع میکنم به بافتن از همین اولین گندمی. این یک. میام سراغ گندمی های بعدی. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
20 و پایانی 21. خب ببینید من اینجا 21 پایه کوتاه بافتم. باز هم رسیدم به این قسمت گلبرگ. روی گلبرگم پایه متوسط برجسته از رو می بافم و بعد میام روی 3 قسمت منحنی. شکل بعدی هم عین این بافت تکرار میشه. ببینید 1 منحنی، 2 منحنی، 3 منحنی. دقیقا مثل این قسمت بافت میزنم، بعد میام کارو توضیح میدم. خب دوستان، من این قسمت ها رو که توضیح دادم بافتم. ببینید این گلبرگ رو هم بافت پایه متوسط برجسته روش زدم. حالا اینجا 17 تا پایه دارم. قبل از این که برسم به گوشه کار، با این دوتایی که توی گوشه زدم کاری ندارم. اینجا 17 تا پایه دارم، ولی من میخوام که 15 تاشو ببافم. پس طبیعتاً پایه اول و دوم رو رها میکنم، از پایه سوم میبافم. منتها اینجا یک توضیح کوچولو به دوستان تازه کار بدم. ببینید دوستان، پایه اول من این هستش و گندمیش این قسمته، اینجا رو رها میکنم. پایه دوم اینه، گندمیش اینجا هست، رها میکنم. پایه سوم گندمیش میشه این بخش، شروع میکنم این قسمت رو بافت زدن و پایه هایی که میبافم پایه متوسط هستش. و یه نکته هم در رابطه با بافت خودم توضیح بدم. ببینید دوستان، نخی که من استفاده کردم نخ ظریف هستش. شماره قلابم نسبت به ظرافت نخم خیلی بالا هستش، به خاطر همین ممکنه بافت توی بعضی قسمت ها سخت بشه. اما برای چی من این کار رو انجام میدم؟ برای اینکه بافت من خیلی سفته، اما میخوام ماندالایی که میبافم، بافتی که انجام میدم، یه مقدار راحت باشه. پس شماره قلاب رو نسبت به ضخامت نخ خیلی بیشتر در نظر میگیرم. خب من این چند تا رو هم ببافم تا برسم به گوشه کار. شما خودتون بشمارید، باید اینجا 15 تا پایه بافته باشید. میرسم به گوشه کارم. توی گوشه کارم 2 تا دونه پایه متوسط دارم. روی اونها رو هم بافت میزنم. 1 و 2. خب یک ضلع تموم شد دیگه. میام این یکی ضلع رو شروع میکنم. باز ببینید اینجا 17 تا پایه دارم، 15 تاشو میبافم و این 2 تای پایانی رو نمیبافم و میرم سراغ بقیه بافت و 3 ضلع دیگر رو مثل این ضلعی که توضیح دادم انجام میدم. خب من رسیدم به انتهای رج 66 و قراره که اول و آخر بافت رو به هم دیگه متصل کنم. دوستان اگر خاطرتون باشه ابتدای رج من اومدم یک قسمتی رو با مارکر علامت گذاری کردم که خب مارکر اینجا مشخص هستش. من میام قبل از این قسمتی که به مارکر علامت گذاشتم قلاب رو میبرم داخل این بخش. ببینید 1 زنجیره و 2 زنجیره. قلاب رو میبرم داخل زنجیره دوم، نخ میگیرم، بست میزنم. چون این قسمتی که من علامت گذاشتم ببینید گندمی پایه اول من محسوب میشه و این که اینجا من نخ رو کات میکنم. دوستان 2 رج دیگه من باز هم باید با همین رنگ نخ ببافم. منتها اگر که بخوام از گوشه بافتم رو شروع کنم و توضیح بدم یه مقدار کار ما سخت میشه، به خاطر همین اینجا نخ رو میبرم. خب برای رج 67 ببینید همین گوشه کار که هستم میام این زنجیره ها رو از این بین خارج میکنم و بافت رو قراره که روی این قسمت انجام بدم. پایه هایی که اینجا میبافم پایه سوبل نیمه هستش. برای پایه اول 5 تا زنجیره لازم دارم. شروع میکنم موقع زنجیره زدن نخ رو هم لای بافت مخفی میکنم. 1 2 3 4 و 5. خب میام بقیه پایه ها رو میبافم. گفتم پایم پایه سوبل هستش دیگه، پس 3 بار نخ میگیرم دور قلابم، وارد این فضا میشم، مجددا نخ میگیرم، 2 تا یکی میکنم، 2 تا یکی میکنم، باز قراره 2 تا یکی بکنم. دوستان برای اینکه تعداد زنجیره ها زیاده میخوام نخم سفت‌تر بشه، ببینید اضافه این نخ رو مجدد میارم اینجا. لازم نیست شما حتما این کار رو انجام بدید. باز 2 تا یکی میکنم و مرحله آخر رو نمیبافم، میمونه روی قلابم. مجددا میام پایه سوبل شروع میکنم به بافتنش. 2 تا یکی، 2 تا یکی، باز هم میام این نخم رو رد میکنم فقط برای سفت‌تر شدن نخم.
2 تا یکی و بقیهش میمونه روی قلابم. تا اینجا من 3 تا پایه سوبل نیمه دارم. خب حالا من 3 تا پایه سوبل نیمه دارم، میام پایه 4م رو هم به همین ترتیب میبافم. تعداد حلقه های روی قلاب من به 4 تا رسیده. 1 نخ از همه اینا عبور میدم. این میشه پایان گلبرگم. 3 تا دونه زنجیره میزنم و میام داخل همین فضا. 1 بار دیگه این گلبرگ رو تکرار میکنم. این پایه سوبل اول، دوم، سوم و 4م. ببینید این بار حلقه های روی قلاب 5 تاست دوستان. 4 تا رو اینجا بافتم، 1 هم که از قبل آوردم دیگه. باز همه رو با هم یکی میکنم و 3 تا زنجیره. میام عین این گلبرگ رو مجددا اینجا تکرار میکنم. این اولی، دومی، سه و 4. باز تعداد حلقه های روی قلاب ببینید 5 تاست. با هم یکی میکنم و نخم رو صفر میکنم و کات میکنم. این میشه پایان رج 67. البته بگم که من 1 گوشه کار رو بافتم، شما باید هر 4 تا گوشه کار رو به همین ترتیب ببافید.